میدونستی مدت زمانی که یک فرد میخواد به تو حمله کنه اگر به فرض فاصلش 5 متر با تو باشه کلا 2 ثانیه است. یعنی تو اگر باورهای غلطی که در مورد دفاع شخصی دارن دیگران دارن تو هم داشته باشی، قطعا تو هم جزو کسایی هستی که تو این 5 متر فاصله و تو این 2 ثانیه زمان تو هم کتک می‌خوری. حالا این باورهای غلط چیه؟ اگه دوست داریم بدونی این باورهای غلط چیه، تا آخر ویدیو همراه ما باش تا یاد بگیری و بدونی و این باورهای غلط رو کلا از ذهنت کنار بذاری و به دفاع شخصی واقعی فکر کنی. دفاع شخصی واقعی چیه؟ امروز همراه ما باش. قرار اینو کاملا براتون بررسی کنیم. بریم برای سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با یه ویدیوی فوق العاده خفن و جالب. یکی از ویدیوهایی که شاید اگر این ویدیو رو بلد نباشین، این ویدیو رو گوش ندین و چیزایی که می‌خوایم تو این ویدیو بگیم بلد نباشین، قطعا هیچ کدوم از تکنیکایی که تو این کانال وجود داره به دردتون نمی‌خوره. چرا؟ چون امروز می‌خوام یه از باورهای غلطی که در مورد دفاع شخصی هست اینا رو اصلاح کنیم و این 5 تا باوری که می‌خوایم در موردشون صحبت کنیم، چند تا باوری که می‌خوایم در موردشون صحبت کنیم، هر کدوم از یکی دیگه مهمتره و همه این باورهای غلط رو باید بریزیم کنار. چرا؟ چون می‌خوایم دفاع شخصی واقعی رو یاد بگیریم. برای شروع من یه نکته بگم. چند سال پیش بود یه اتفاق خیلی جالب افتاد. یه اتفاق جالب برای یکی از شاگردام افتاد. یکی از شاگردای ما کمربند بالایی هم داشت. کمربند بالایی داشت و درجه بالایی هم داشت. این شاگرد ما تکنیک هم فوق‌العاده بود و تکنیک‌های خیلی خوبی هم بلد بود. رفت توی خیابون و یه درگیری و دعوا پیش اومد و اتفاقا بیشترین کتک خورد. بعد به عنوان گله اومد پیش من، گفت که خب چرا سنس اینا کار نمیکنه، چرا این تکنیک‌ها فایده نداره، چرا این تکنیک‌ها اینجوریه و چرا تکنیک‌های من نتونستن عمل کنن و چرا من اصلا نتونستم واکنشی نشون بدم. دقیقاً این شاگرد ما همین اشتباهی رو در مورد دفاع شخصی داشت که خیلی از افراد و 80% افراد در جامعه همین باور غلط در مورد دفاع شخصی دارن. دفاع شخصی نیست که طرفو بزنی نابود کنی، طرفو بزنی بکشی. اصلا دفاع شخصی اصلا هدفش این نیست و اصلا منظورش این نیست. دفاع شخصی یعنی این که از یک مخمسه جون سالم به در ببری و این مهمترین نکته و مهمترین نکته که در مورد دفاع شخصی وجود داره. حالا چند تا باور غلط وجود داره که اگر میخوایم دفاع شخصی رو به صورت حرفه‌ای انجام بدیم و تو شرایط واقعی یخ نکنیم، بدنمون قفل نشه و اصلا تمرکزمون به هم نریزه، این باورهای غلط رو باید بریزیم کنار و جایگزین کنیم با روش صحیح دفاع شخصی. حالا این باورها چی ان بچه‌ها؟ از باور اول شروع کنیم. بریم تا باور اول رو براتون کامل. بچه‌ها اولین باور غلطی که وجود داره چی بچه‌ها؟ اولین باور غلط، من چند مورد نوشتم و میخوام اینا رو به صورت کامل امروز بهتون توضیح بدم. اولین باور غلطی که وجود داره، خیلی‌ها فکر میکنن دفاع شخصی یعنی مبارزه، در صورتی که اصلا دفاع شخصی با مبارزه زمین تا آسمون متفاوته. چرا؟ میخوام الان چند تا از تفاوتاش بگم. وقتی مردم حرف از دفاع شخصی میشه، همون دیدگاه مبارزه میاد تو ذهنشون، در صورتی که مبارزه بین 2 نفر برگزار میشه با قوانین ثابت، با زمان به قول معروف از پیش تعیین شده و طبق قواعد و اصول خاص. اما دفاع شخصی تو محیط واقعی اتفاق میفته و به هیچ وجه هیچ قاعده و قانونی نداره و دقیقاً یکی از تفاوت‌های اصلی مبارزه و دفاع شخصی در همین. پس این باور غلط رو بذاریم کنار که دفاع شخصی همون مبارزه است. نه، دفاع شخصی کاملا با مبارزه متفاوته. چند تا چیز که تو دفاع شخصی وجود داره بچه. دفاع شخصی هیچ قانونی نداره، زمان صفره، استرس بالاست، ترس فوق العاده شدیده و دست و پای آدم واقعا گم میشه. طرف مقابلمون ممکنه هر لحظه بدون آگاهی ماست از سلاح استفاده کنه، چه سلاح سلط چه سلاح گرم، یا اینکه ممکنه خودش الان تنها باشه اما در حد مثلا چند ثانیه بعدش 30 ثانیه بعدش چند نفر دیگه هم بریزن دور ما. اون وقت میخوایم چیکار کنیم؟ یا یه چیز دیگه، تو اون قسمتی که ما هستیم و تو اون محیطی که قرار میگیریم فوق العاده محیط میتونه محیط خطرناکی برامون باشه. پس اولین باور غلطی که باید در مورد دفاع شخصی بذاریم کنار، دفاع شخصی مبارزه نیست. مبارزه قواعد داره، دفاع شخصی قواعد نداره. پس این نکته رو حواستون باشه. پس اگر در مورد دفاع شخصی خواستیم صحبت کنیم، دفاع شخصی میشه درگیری بدون قاعده و این مهمترین نکته است. یعنی از پیش تعیین نشده که تو قراره چیکار کنی و این باور غلط رو باید کاملا بریزیم دور.
یه نکته دیگه بچه وجود داره، مثالش همون شاگرد ما تو باشگاه فوق العاده بود، تو بحث اجرای تکنیک هم فوق العاده بود، اما تو محیط واقعی خودشو گم کرد، تو محیط واقعی یخ زد، تو محیط واقعی اصلا نتونست تکنیک اجرا کنه. چرا؟ چون باورش این بود که دفاع شخصی همون مبارزه توی باشگاه و این کاملا غلطه. برای همین آمادگی ذهنیشو نداشت، یعنی منتظر بود طرف با همون اصول و قواعدی که تو خیابون توی باشگاه تمرین کرد میومد سمتش، با همون اصول و قواعد بیاد جلو. معلومه که دفاع شخصی توی خیابون اینجوری نیست. پس این باور اول و باور اول غلطی که وجود داره. بچا دومین باور غلطی که در مورد دفاع شخصی وجود داره چیه؟ دومین باور غلط اینی که خیلی‌ها فکر میکنن اگر قوی نباشی، یعنی اگر هیکلی نباشی، هیکل درشتی نداشته باشی، 100% شکست می‌خوره دفاع شخصی. درصد که این یه باور غلطیه. چرا بچا؟ قدرت بدنی خیلی خوبه ها بچا، اما قدرت بدنی کلا 30% ماجراست. اصل چیزی که وجود داره آمادگی ذهنی شما و درک تکنیکی شماست. دو تا چیزی که وجود داره، آمادگی ذهنی و درک تکنیکی. 4 تا چیزی که بچا ما نوشتیم، 4 تا عامل مهمی که 1000 برابر میتونه مهمتر باشه از قدرت بدنی. اونا چی هم بچه‌ها؟ اولین مورد اینکه آگاهی محیطی. یه نفر هست شاید خیلی خوب باشه، اما توی شرایطی که قرار میگیره کل تمرکزش میره رو طرف مقابلش و نسبت به محیط اطرافش بیخیال میشه و این میتونه بزرگترین ضربه رو توش بزنه. در صورتی که توی دفاع شخصی باید اینو بلد باشه. اگه یه نینجای حرفه‌ای باشه باید اینو بلد باشه که آگاهی محیطی میتونه مهمترین تاثیر رو تو دفاع شخصی شما داشته باشه و توی اجرای تکنیک شما داشته باشه. دومین موردی که بچه‌ها وجود داره زمان واکنشه. شما توی باشگاه وقت دارین تمرین می‌کنین، چون با رفیقتون دارین تمرین می‌کنین، زمان دارین، اما تو دفاع شخصی واقعی شما زمان ندارین. طرف معلوم نیست که به شما داره حمله می‌کنه. واکنش شما باید لحظه‌ای باشه و ثانیه‌ای باشه و این بستگی به تمرینات قبلتون داره که چقدر از لحاظ سرعت و سرعت عکس العمل بالا باشین و قدرت تصمیم گیری برای نسبت به اون آگاهی محیطی بالا باشه. سومین چیزی که وجود داره بچه‌ها دقیقاً خود همون تصمیم گیری شما، یعنی تو اون شرایط دیگه فرصت ندارین که من بگم من 1000 تا تکنیک بلدم، خب الان تکنیک اول اجرا کنم، تکنیک دوم اجرا کنم، تکنیک سوم اجرا کنم. اصلا فرصت اینا رو ندارین. طبق حریفی که داری میبینید تصمیمت فقط تو 1 ثانیه است. یعنی دفاع شخصی اینجوریه بچه‌ها، من الان دست میاد سمت صورتم، چشمم بسته میشه. چرا؟ چون یه واکنش غیر طبیعیه. دست خودم نیست، واکنشیه که این که میگم غیر طبیعی منظورم غیر ارادیه، از جانب خودم غیر ارادیه و طبیعی به صورت طبیعی بدنم این واکنش نشون میده. حالا کسی که میخواد دفاع شخصی رو حرفی یاد بگیره، اگه قدرت تصمیم گیریش بره بالا، دفاع شخصیاشو به صورت چی انجام میده؟ به صورت غیر ارادی. غیر ارادی یعنی این که دیگه فکر نمیکنه الان من چی انجام بدم، فقط واکنش نشون میده. و این کسیه که میتونه دفاع شخصی درست رو درک کرده باشه و میتونه یه نینجای فوق العاده خفن باشه. مورد بعدی بچه‌ها رفتارشناسی مهاجمه. یعنی چی؟ یعنی اینکه بدونیم طرفی که میخواد الان بهت حمله کنه، طرف مهاجمی که الان میخواد بهت حمله کنه چجوریه. باید بشناسیش، بدونی که آیا طرف اصلا قصد حمله داره، طرف در حدی است که جربوزه حمله اصلا به طور داشته باشه، یا نه داره تهدیدت میکنه، یا نه طرف یه به قول معروف طرفیه که هر لحظه امکان داره مثلا با چاقو بیاد شکمت رو سفره کنه. اینا رو باید بدونیم. پس بچا دومین مورد و مهمترین چیزی که گفتیم برای بحث باورهای غلط همین بود که قوی بودن یه بخش کاره، ذهن مهمتره. 70% کار ما ذهنه. بچه خیلی وقتا هست یه زنی که هست شاید یه زنی باشه مثلا 50 کیلو بیشتر نباشه، اتفاقی براش افتاد تو خیابون و همین موردای زیادی بوده بچه‌ها که با 50 کیلو وزن مثلا یه مرد 70 کیلو 80 کیلو یا 90 کیلو رو زد زمین. یه مرد 90 کیلو رو به قول معروف از پا در آورد و تونست فرار کنه، تونست خودش از دست یه مثلا مرد 70 کیلویی 80 کیلویی نجات بده. و این یعنی چی؟ این یعنی اینکه دفاع شخصی قدرت بدنی اوکیه، مهمه، اما اصل اینه که تصمیم گیری، ذهنت و آمادگی ذهنی چجوری باشه. پس بچه دفاع شخصی کار نداره که تو بزرگ باشی، کوچیک باشی، بزرگسال باشی، زن باشی، مرد باشی، اینا هیچ کدوم کار نداره. مهمترینش اینه که اصول و قواعدش رعایت بشه. اصول و قواعد تکنیکی و اصول و قواعد ذهنی. اینم مورد دوم و باور غلط دوم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین حتما تو کامنت برامون بنویسین نظرتون در مورد این دو مورد چجوریه. آیا شما این باور غلط رو داشتین یا نه؟ بریم برای مورد سوم بچه‌ها.
خب بچه باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه؟ باور غلط بعدی اینه که خیلی ها فکر میکنن تکنیک هایی که تو فیلم ها وجود داره اون تکنیک ها همون چیزهایی که میتونن تو واقعیت بشه. یعنی خیلی ها از مثلا میرن فیلم میبینن، حالا فیلم های مختلف رو نگاه میکنن و میگن که آره این تکنیک فوق العاده است، پس من میتونم برم همین اجرا کنم. در صورتی که اصلا این نیست بچه‌ها. تکنیک های تو فیلم برای خود فیلم خوب، تو واقعیت زمین تا آسمون میتونه متفاوت باشه. یعنی چی بچه‌ها؟ تکنیک هایی که توی فیلم ها استفاده میشه معمولا تکنیک هایی هستن که نمایشی، جنبه نمایشی و زیبایی دارن. توی خیابون مهم نیست تکنیک زیبا اجرا کنی، مهم اینه که تکنیک کاربردی اجرا کنی. این خیلی مهمه بچه‌ها. یه نکته که وجود داره بچه‌ها، حالا چرا میگیم که متفاوته؟ مشکلات واقعی که تو خیابون وجود داره بچه‌ها این چند مورد هستن که بیان می‌کنم. اول اینکه لباس توی خیابون لباس مناسبی نیست، یعنی لباس باشگاه، لباس گشادی، لباس عکس العمل سرعت تو میتونه ببره بالا و واکنش تو میتونه کنترل کنه. اما لباس‌های مجلسی مثلا تو فکر کن یه لباس جین پوشتی که خیلی مثلا تنگ باشه و اصلا پات نمیاد بالایی بخوای اصلا ضربه بزنی. لباس مناسبی نباشه توی خیابون چی کتک می‌خوری. دومین چیزی که هست بچه‌ها، کف خیابون ممکنه لغزنده باشه. خیلی وقتا شاید پیش اومده براتون. طرف فوق العاده حرفه‌ایه، میره یه ضربه بزنه همون پاش لیز میخوره با کله میفته زمین. علتش چیه بچه‌ها؟ علتش این که شرایط محیط باشگاه با محیط خیابون زمین تا آسمون متفاوته. مورد بعد بچه‌ها، فاصله نزدیکه. توی خیابون بچه‌ها این نیست که تو با قاعده بهت حمله کنه و فاصله فوق العاده نزدیکه. هر لحظه احتمال داره به صورت پیش بینی نشده بهت ضربه بزنه. و مورد بعدی بچه‌ها دقیقاً همینه که یه مهاجم میتونه غیر قابل پیش بینی باشه. بچه‌ها نمونه سادهش من مثال بزنم. بابا ما دیگه رولا داداشی رو داشتیم تو ایران خودمون. رولا داداشی با اون هیکل، با اون وزن چند بار قهرمان به قول معروف مردان آهنین شد. اما یه نفر که شاید به 60 کیلو نمیرسید با یه چاقو زد از پا درش بود متاسفانه. پس بچه‌ها این خیلی مهمه. حریف میتونه غیر قابل پیش بینی باشه. پارسال ما خودمون یکی از مربی‌ها رو داشتیم، بنده خدا توسط با اسلحه به قول معروف کشتنشون. علتش چی بود بچه‌ها؟ علتش این بود یه درگیری بود، حالا طرف به قول معروف از داخل ماشین مستقیم اسلحه کشید طرف زد کشت. طرف دفاع شخصی بلد نبود، بلد بود. اما شرایط به قول معروف برای مهاجم توی دفاع شخصی غیر قابل پیش بینیه. نمیدونیم میخواد چیکار کنه. اینو پس از تو ذهنمون به قول معروف باید بیم اصلاح کنیم اینو، که همیشه اینو در نظر بگیریم که مهاجم ما هر لحظه ممکنه هر کاری انجام بده. مورد بعدی بچه‌ها اینه که طرف ممکنه مست باشه، اصلا طرف ممکنه عصبی باشه، هیچ کنترلی رو خودش نداشته باشه. بچه‌ها دیگه من این مورد بود که خودم بهش برخوردم. طرف به قول معروف عصبی بود، تا موقعی که به قول معروف چاقو نکشید ما کارش نداشتیم، اما وقتی چاقو کشید مجبور شدم من بزنمش. و بعدش که زدم داشتم کنترلش میکردم، یعنی فقط به قول معروف محکم گرفته بودمش که تکون نخوره، چون اگه بلند بشه ممکنه هر بلایی سر ما بیاره. کسی که عصبی باشه یا کسی که مست باشه هیچ اختیاری نسبت به خودش نداره. و مورد بعدی بچه‌ها، هیچ فرصتی برای حرکت‌های پیچیده نیست. یعنی تو دفاع شخصی‌های واقعی حرکت‌های پیچیده رو کلاً حذف کنید از ذهنتون. چیزایی که ساده در این حال کاربردی باشه. این مهمه. بعد یه نکته دیگه هست بچه‌ها. اینو بدونین توی دفاع شخصی واقعی تکنیکی توی یک ثانیه نتونه اجرا بشه، توی یک ثانیه نتونین اجراش کنین، این تکنیک به درد شما نمیخوره. اینو پس فراموش نکنید بچه‌ها. بریم برای باور غلط بعدی. اگر تا اینجا دوست داشتین حتما لایک رو بزنین، ساب کنید و حمایتتون هم داشته باشین. حمایت شما انگیزه‌ای که به فعالیت ما میده. مرسی بچه‌ها. بریم برای مورد بعد. خب بچه‌ها باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه‌ها؟ باور غلط بعدی که وجود داره اینه که اگر دفاع شخصی بلدی میتونی هر مهاجمی رو شکست بدی. این دقیقاً شد شبیه به بچه‌هایی که معمولاً تو باشگاه میان اینجوریان که روز اول 2 تا تکنیک یاد میگیرن، بعد میگن این 2 تا تکنیک میتونن اجرا کنن و ما یقه گرفتن دفاع شخصی معمولاً یقه گرفتن میگیم اول کار. بعد طرف 2 تا دفاع شخصی یاد میگیره میگه که خب من دیگه میتونم هر مهاجمی رو شکست بدم. و دقیقاً میره برای یکی از بچهای فامیلشون انجام میده، ما کتک مفصل میخوره و برمیگرده. این نیست که اگه دفاع شخصی بلدی قراره که همه رو بتونی شکست بدی. اصلا این نیست. این باور کاملا غلطیه. چرا بچه‌ها؟ اینو بدونین که حتی رزمیکارای حرفه‌ای ترین رزمیکار هم که بیارین بچه‌ها ممکنه از یک فرد معمولی کتک.
حتی اگر حرفه‌ای ترین رزمکار باشه. پس اینو بدونیم بچه‌ها، دفاع شخصی و دفاع شخصی واقعی درگیری داره، زد و خورد داره. این نیست که بقول معروف بگیم که همیشه پیروزی. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، اون چیزی که شما می‌بینید تو فیلم‌های هندی بچه‌ها که مثلا طرف میاد با 100 نفر با چاقو بهش حمله می‌کنن بدون که یه خراش برداره، مثلا میزنه همه رو نابود می‌کنه. بابا اینا تو فیلم هندیه. چه مزخرفات که تو فیلم آوردن. اصلا این درست نیست. بچه‌ها چیزی که واقعیت داره و چیزی که تو واقعیت هست اینه که قوی‌ترین و حرفی‌ترین رزمکارا میتونن توی شرایطی قرار بگیرن که اگر از لحاظ ذهنی آماده نباشن شکست می‌خورن. همش تو یک ثانیه است بچه‌ها. همش تو یک ثانیه است. قاعده این روش ننوشته که بگن تو قهرمان جهانی پس حتما پیروز میشی. نه، ممکنه که از اینکه فرد معمولی شکست بخوره. دست همیشه بالای دست بسیار بچه‌ها. اینو فراموش نکنید. بچه‌ها حالا علتش چیه؟ این که میگیم که اگه دفاع شخصی بلد باشین نمیتونی هر کسی رو شکست بدی. اصلا این باور غلط. چرا بچه‌ها؟ چون ما میگیم بچه‌ها یکی اینکه ممکنه مهاجم سلاح داشته باشه. هر لحظه ممکنه از سلاح استفاده کنه و این شرایط دفاع شخصی رو فوق‌العاده سخت کنه. دوم، ممکنه 2 نفر باشن یا بیشتر باشن. اینم فوق‌العاده میتونه تاثیر داشته باشه. سوم، ممکنه از پشت بهت حمله کنن. طرف بیاد از پشت بخواد بهت حمله کنه. اینم میشه شرایط بعدی. و شاید تو اون شرایط یه نفر داره از جلو بهت حمله می‌کنه، یه نفر از پشت میاد، تو اصلا آگاهی نداری و کافی یه ضربه پشت کلت بخوره، تموم. هر چقدر دفاع شخصی بلد هیچ. و دلیل بعدی بچه‌ها که میگیم این که ممکنه طرف اصلا روانی باشه، طرف بی منطق باشه، هیچ قاعده و قانونی نداشته باشه. طرف چاقو رو اینجوری بیاره سمتت، بگی میخوام بهت حمله کنم، بعد از همونجا به قول معروف یه چاقوی دیگه در بیاره پرتاب کنه. اینجا دیگه به قول معروف پیش بینی نشده است دیگه. درگیری پیش بینی نشده است. مبارزه نیست که بگیم قاعده داره، حالا لثه بند بزن، نمیدونم اینو بزن اونو بزن طبق شرایط مبارزه با هم. اصلا یه اشتباهی که متأسفانه من دوست ندارم بچه‌ها اینو بگم، اما اکثر کسایی که هنرهای رزمی غربی رو کار میکنن، مثل بوکس، من مثال بزنم، طرف واقعا ما مثلا اینو دیدیم دیگه بچه‌ها، تو خود کانال ما برید نگاه کنید، تو دفاع شخصی ها که گذاشتیم نگاه کنید، طرف برمیگرده میگه حالا مشت خورده تو صورتت. چی میگی؟ فکر کردیم مثلا به قول معروف کل تکنیک و کل مبارزه فقط همین مشته؟ تو با مشت بیا به طرف بزن، چاقوش بیار جلو، به مشتت بخور به چاقو، بعدش تا چاقو خوردی. آقا دعوا و درگیری پیش بینی نشده است. این نیست که تو بگی حالا من تو مبارزه فوق العاده 4 تا مشت میزنم تو صورت طرف میافته. هر چیزی امکان داره. تو برای مشت میری حمله کنی به طرف، لیز خوردی افتاد زمین، حالا بعد میخوای چیکار کنی؟ حالا بعد بیا بگو که نمیدونم تا حالا مشت خورده تو صورتت یا نه. ادعا که نمیشه بچه‌ها. هر چه قدم حرفه‌ای باشی. البته اینم بگم بچه‌ها، بیشتر برای کسانی این اتفاق افتاده که تازه کار و مبتدی هستن. طرف 1 سال 2 سال کار کرده دیگه فکر کرده خدای رزمی. در صورتی که یه رزمکار واقعی اینه که هر چقدر بیشتر کار کنه تواضع و فروتنیش بیشتر میشه. بیشتر میفهمه که هیچی بلد نیست. بیشتر میفهمه که آسیب پذیره. مورد بعدی بچه‌ها وجود داره، ممکن اصلا طرف مقابلمون نسبت به ضربه مقاوم باشه. یعنی چی؟ یعنی طرفو میزنی هیچ اثری روش نداره. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، تو خیلی از درگیری‌ها مثلا می‌بینید طرف مسته، شوکه رو برمی‌دارن میزنن به بدن طرف اصلا احساس نمی‌کنه چون مسته، نسبت به درد مقاومه. بعد می‌خوای اینو چیکار کنی؟ پس اینو بچه‌ها این باور غلط رو بریزین کنار که اگر دفاع شخصی بلدی میتونی هر کسی رو شکست بدی. اینو بزنین کنار. بچه‌ها بهترین راه و منطقی ترین راه چیه؟ این که خودتو از مخمسه نجات بدی. اصلا دفاع شخصی برای همینه که خودتو بتونی نجات بدی، نه اینکه طرفو بزنی. بعد خودتو نجات بدی. چه جوری؟ حتی بعضی وقتا فرار بهترین نجاته برای خودت. بچه‌ها یه چیزی هم که هست، ما بخوایم به صورت جمع‌بندی بگیم، میگیم که بهترین دفاع همیشه فراره. همیشه. اینو واقعا میگم بهتون. اینو هیچ وقت فراموش نکنید بچه‌ها. بریم سراغ باور غلط بعدی. فقط قبلش بچه‌ها، تا اینجا ویدیو رو قبول داشتین؟ چقدر با حرفای ما موافق هستین؟ حتما تو کامنت ها برامون نوشتین. من دوست دارم نظر شما رو هم بشنوم. میخوام ببینم شما باورتون نسبت به دفاع شخصی چیه. آیا شما این باورهای غلط داشتین یا نداشتین؟ بچه‌ها اگرم تا اینجا ویدیو رو دیدین، خدا یه لایک رو بزنید. ممنون. مرسی دوستان. بچه‌ها باور غلط بعدی که وجود داره چیه بچه‌ها؟ میگیم که خیلی‌ها فکر میکنن دفاع شخصی فقط تکنیکه. یعنی فقط اینکه 4 تا تکنیک تو کار کردی دفاع شخصی رو مسلط شد. اصلا این نیست. این یه باور کاملا غلطه. چرا بچه‌ها؟ چون اینکه بچه‌ها
بزرگترین بخشی که میتونیم تو دفاع شخصی، بخشایی که در واقع میتونیم دفاع شخصی کنیم، خود دفاع شخصی میتونیم به چند بخش تقسیم کنیم. چند تا چیز هستن که از هزار تا تکنیک مهمتر هستن، از هزار تکنیک بلد بودن مهمتر هستن. بچا اینا چی هستن؟ من چند مورد براتون لیست کردم بچا. یکی اینکه پیشگیری بهترین چیز تو دفاع شخصی، یعنی که اصلا نذارید به درگیری بکشه. این خیلی مهمه، این مهمتر از خود تکنیکه. دوم، رفتارشناسی. تو مثلا بدونی طرف مقابلت طبق با من اصول روانشناسی که اوکی هستی و طبق چیزایی که از حریفای مختلف تمرینی به دست اومده، طبق چیزایی که دیدی تو جامعه، دیدی تو خیابون، دیدی، بتونی رفتارشناسی داشته باشی. یه بدونی مهاجمت چه جور آدمیه، میتونی آرومش کنی، اصلا میتونی از درگیری باش فرار کنی، میتونی با یه حرف آب رو آتیش بشی یا نه. بچه‌ها من خیلی وقتا برام پیش اومده درگیری، برام پیش اومده می‌خواستیم وارد یه درگیری شدید بشیم، با قول معروف طرف فوق‌العاده عصبانی اومد جلوی من، گفتم من عذر می‌خوام، من معذرت می‌خوام، و همین معذرت‌های جلوی یه دعوا و یه حادثه رو گرفته. چه اشکالی داره بچه‌ها؟ چه اشکال داره؟ معذرت خواهی کن. قرار نیست چون دفاع شخصی بلد بزنی با قول معروف دهن طرفو سرویس کنی. معذرت خواهی کن. چه اشکالی داره؟ نکته بعدی بچه‌ها وجود داره، زبان بدنه. یه نفر مثلا می‌بینید چاقو گرفته دستش میخواد بهت حمله کنه، می‌بینید دستش داره میلرزه، اما یکی هم هست می‌بینید محکم گرفته چاقو رو، با اعتماد به نفس تمام وجودت وایساده. این دو تا زمین تا آسمون با هم متفاوتن و کسی که میخواد دفاع شخصی اجرا کنه باید اینا رو بلد باشه. خیلی فرق داره جلوی کسی وایسی که با اعتماد به نفس و کسی که اصلا میترسه از استفاده کردن از چاقو. خیلی متفاوته. نکته بعدی که بچه‌ها وجود داره فاصله است، حفظ فاصله است. یکی از مهمترین اصول دفاع شخصی حفظ فاصله است. میگه اگه زیاد از حد نزدیک بشی، هر حرکت غیر قابل پیش بینی می‌خوری. سعی کنید همیشه فاصلتون 1 متر تا 1.5 متر رو حفظ کنید. برو عقب، هیچ اشکال نداره، نشون ترست نیست. میخوای فاصله رو حفظ کنید، میخوای واکنش بعدش نشون بدید. نکته بعدی بچه‌ها وجود داره فراره. دیدی شرایط بده، واقعا فرار کن. روی قطب بودن و یه دنده بودن خیلی میتونه آدم آسیب کنه. نمونه سادهش بگم بچه‌ها، چند سال پیش یه جا از یه طلا فروشی می‌خواست دزدی بشه. یه جوون بود، حالا با اونها رزم کار بود. فکر کرده بود حالا فقط میشه چون رزم کار میتونه مثلا جلو چند نفر مسلح وایسه. رفته بود از پشت جمعیت رد شد و پشت سر یکیشون با معروف یه نفر رو خفت کنه که بگیره و با معروف بخواد جلوی اونو بگیره، جلوی دزدی رو بگیره. رگبار بستن، به 30 تا گلوله بستن، قوادنش پایین. پس اینو بچه حواستون باشه، بعضی وقتا فرار بهترین کار و هیچ مالی گوشی تو گرفت. اگه دیدی شرایطش نداری که درگیر بشی، چه مالی ارزشمندتر از جونته؟ چه مالی ارزشمندتر از با قول معروف پولته؟ اینو فراموش نکنید بچه‌ها. نکته بعدی بچه‌ها آروم کردن شرایطه. خیلی ساده شروع کن صحبت کردن. با صحبت سعی کن طرفو رام کنی، طرفو آروم کنی. این بعضی وقتا یه ببخشید از یه حادثه جلوگیری میکنه. بابا درگیریه، یه هول میده، یه نفر میخوره به دیوار، کلش میخوره، همون لحظه شانس بد تو، طرف سکته میکنه میمیره، اما میفته گردن تو. اینو در نظر داشته باشین بچه‌ها. و نکته بعدی بچه‌ها مدیریت ترس. اینکه ترس نداشته باشی نسبت به حریفت. اگر ترس داشته باشی، یعنی طرف میاد جلوت وای میسه با چاقو، شروع کن اینجوری لرزیدن، هم به اون اعتماد به نفس میدی و هم خودتو نابود میکنی. اینو پس فراموش نکنید بچه‌ها. ترستون باید مدیریت بشه. بچه‌ها خیلی وقتا من یه نکته نوشتم، دقیقاً اینم من خودم کاملا بهش پایبند هستم. خیلی وقتا عقب رفتن توی دعوا بهتر از هزار تا تکنیکه. یعنی میخوای شرایط آروم کنی، یعنی اصلا نمیخوای وارد درگیری بشی. خیلی وقتا مثلا طرف میگه ها چیه، چت بد نگاه میکنی، چیه، منم بیام بد نگاه کنم؟ خب بابا میگه بد نگاه میکنم، باش میگم ببخشید من معذرت میخوام، من بد نگاه کردم، ببخشید. چرا آدم خودش رو وارد درگیری کنه که آسیب ببینی یا آسیب بزنه؟ بچه نکته کلی که من بخوام بگم بهتون، بدون ذهنیت درست هیچ تکنیکی جوابگو نیست. این هیچ وقت فراموش نکنید. اوکی بچه‌ها؟ خب یه نکته دیگه بچه من دارم که این نکته میخوام آخر ویدیو بهتون بگم. پس این نکته آخر ما رو کاملا گوش بدین، بعد نظرتون رو تو کامنت ها حتما برامون بگید. بریم بچه برای نکته آخر. بچه‌ای که تا الان ویدیو رو دیدین و تا الان ویدیو رو مشاهده کردین، مجموع این 5 تا چیزی که گفتم 5 تا باور غلطیه که وجود داره در مورد دفاع شخصی.
در مورد تکنیک‌های دفاع شخصی. بچه‌ها برین کامنت‌های کانال من رو نگاه کنید. تکنیکایی که از دفاع شخصی گذاشتم برین حتما نگاه کنید. بعد متوجه میشین چقدر باورهای غلطی در مورد دفاع شخصی وجود داره. بچه‌ها دفاع شخصی یاد گرفتن فوق‌العاده مهمه، فوق‌العاده کاربردی. بچه‌ها من هزار جا تونسته جون منو نجات بده. تونسته بهم کمک کنه. اما اگر این باورهای غلط رو داشته باشیم، این باورهای غلط بزرگترین چیزایی هستن که میتونن به ما ضرر بزنن. پس من بچه‌ها به عنوان مهمترین نکته بهتون میگم، مجموع جمع‌بندی همه اینا، دفاع شخصی فرقش با مبارزه تو اینه که مبارزه میخوای پیروز بشی، دفاع شخصی یعنی بقا، میخوای زنده بمونی. پس دفاع شخصی درست بچه‌ها یعنی اون تکنیکی بتونه تو رو زنده نگه داره و این خیلی مهمه بچه‌ها، اینو فراموش نکنید. خب بچه‌ها ویدیو امروز تموم شد، مجموع نکاتی بود. من دیدم نیاز قبل از اینکه بخوام ادامه ویدیوهای آموزشی بذارم نیازه و این یک کار اخلاقی و وجدانیه که این طبق وجدانم بیام اینا رو بهتون بگم، چون بچه این باور غلط باید بریزین بیرون، این چیزای غلط بریزین بیرون، چون طرف با قول معروف با این باورهای غلط درگیر میشه و میتونه آسیب ببینه. این چیزایی بود که من باید بهتون میگفتم. بچه خیلی دوستون داریم، این ویدیو رو به اتمام دیگه تموم شد. خیلی دوستون داریم، فقط یه لطف از شما میخوایم، اونم این که لطفا حمایت کنید. حمایت شماست که انگیزه برای فعالیت ما میده. ما بیشترین انگیزه فعالیتمون رو از حمایت شما میگیریم. بچه خیلی دیدیم که ویدیو تا آخر میدن یه لایک نمیزنن. خود چرا حمایت نمیکنیم بچه‌ها؟ یعنی این ویدیو، این زمان که میذاریم برای ویدیو گرفتن، این زمان که میذاریم برای ویدیوهای آموزشی، یعنی اینقدر ارزش نداره که بخواید لایک کنید یا حمایت کنید یا برای دوستانتون نبفرستید. چرا مثلا کانال نباید به دوستانتون معرفی کنید؟ بچه من یه کانالی هستیم که توی کشور داریم به زبان فارسی دفاع شخصی آموزش‌های نینجوتسو رو براتون میذاریم. این کانال از طرف شما فارسی زبانای عزیز حمایت نشه، از طرف کی میخواد حمایت بشه؟ اینا همین نکاتی هستن شاید توی ویدیوی خارجی با زیرنویس شما ببینین لایک میکنین، اما چون یه ایرانی داره براتون توضیح میده متأسفانه لایک نمیکنین. پس بچه لطفاً حمایت کنین، حمایت شما انگیزه به ما میده. خیلی خیلی دوستون داریم بچه‌ها، مواظب خودتون باشین. این نکاتی گفتیم حتما مد نظر داشته باشین و همیشه با این ذهنیت و این نکات وارد درس بشین. خیلی دوستون داریم بچه‌ها، مواظب خودتون باشین، موفق و پیروز باشین. یا حق.